نام خدا سلام عرض میکنم. امروز میخوایم مدار تغذیه مانیتور که میبینید رو خدمتون بررسی بکنم. از نوع استیاری تا حالا بررسی نکردیم. سامسونگ LCD 710 دوستان بازش کردم، برمیگردم مدارش رو ببینید. بورد کوچیک سویچ، مین بورد و بورد تغذیه که اینورتر هم در کنار بورد تغذیه است. یه توضیح مختصر در مورد بورد خدمتتون بدم. جک بوردی برق، فیوزش، فیلترهای ورودی، دیود پول، خازن اصلی، ماسفت قدرت، ترانسشاپر و 4 عنصر اصلی خدمتتون اگه بخوام بگم این خازن فلای بکشه. من در چسبش برداشتم، دیده میشه آقای سفری خازن مشخص است. اگه از زاویه بخوایم آبی مشخصه، خازن فلای بکشین، دیود فلای بکشه، سی پیچ اولیه ترانسفورمر و ماسفت قدرت، 4 عنصر اصلیشه. البته عذر میخوام گفتم ماسفت قدرت، این شکلش ظاهرا مثل ماسفت قدرت ولی استیاره، 5 پای است. اگر دقت کنید من اینا تو شماتی هم خدمتتون نشون میدم. استیار و استیار آی سی که ماسفت و آی سی پی دبلیو در داخل هم دیگه است. هم ماسفت قدرت مونم پی دبلیو مونم. در جلسه قبل من نوع آی سی نشون دادم تو تغذیه LG، خدمتتون الان میخوام بیارم نشون بدم. این من خدمتتون نشون داده بودم، اینم در واقع استیاره ولی شکل پی دبلیو. در جلسه قبلی من خدمتتون نشون دادم ماسفت در داخل پی دبلیو. این نوع استیار قدرتشه که به هیتسینگ وصله که در اون جلسه هم اشاره کرده بودم خدمتتون. و در ادامه اپتوکوبلر، آی سی زنر و اینم بخش خروجی است که این 2 تا دیود تو عمل به طور موازی 5 ولت تهیه میکنه و این دیود سپایه که به هیتسینگ وصله 13 ولت اینورتر رو تامین میکنه. چون جریان بالا کشیده میشه حتی دیود رو هم به هیتسینگ وصل کرده. مدار رو من خدمتتون برمیگردونم و ولتاژ ها پشتش هم ببینید. قسمت اولیه اینجا مشخصه و این هم ثانوی است که قسمت هم اینورترش، این ماسفت های قدرت اینورتر هست. در همون بخش خودش من خدمت توضیح میدم. خب ولتاژ های این قبل از اینکه ولتاژ های این رو بگیریم ما رو شماتیک بررسی شماتیک انجام میدیم، بعد برمیگردیم و ولتاژ ها و سیگنال های مهم خدمتتون نشون میدم. دوستان بلوک دیاگرام استیاره میبینید. استیارمون DM 0565R، این بخشی از دیتا شیتشه. در اینجا ملاحظه میکنید که ماسفت قدرتمون و پی دبلیو مون در داخل استیار هستش. دارای 5 پای است. پای درین ورودی 300 ولت مونه از طریق ترانسفورمر وارد میشه که من جلوتر رو مین بورد خدمتتون ولتاژ رو نشون میدم. این پایه ولتاژ استیار VSTR که میبینید پایه های ولتاژ که در من جلسه قبل در یکی از پی دبلیو ما خدمتتون توضیح داده بودم که ولتاژ بالایی از 300 ولت وارد مدار پی دبلیو میشه و در لحظات اول سیستم راه اندازی میکنه. بعد که سیستم راه اندازی میشه و ولتاژ 15 ولت منتهی میشه، منبع داخلی ولتاژ رو از VCC میگیره، از این پایه دیگه هم که پایه فیدبک از اپتوکوبلر برمیگرده و پایه آخر هم که خب گراند هست دوستان که گراند کل مجموعه پی دبلیو و سورس ماسفت داخلی ما هم در این پایه به گراند وصل میشه.
مطلب مهمی که در اینجا هست، من قسمت توضیحات ریزش روی شماتیکشون نشون میدم خدمتون. خود ماسفت رو خدمتون میخواستم نشون بدم. در اینجا میتونید شکل SCR رو ببینید. دوباره گفتم ماسفت، ببخشید. این SCR مونه که در بورد تغذیه از این شکل استفاده شده. شکل پایینی نوع SND شه. در اینجا میتونید ببینید پای 1 فاصله داره، درین هست، پای 2 GND، پای 3 VCC که به خازن دوم وصل میشه، ولتاژ راه اندازی PWM داخلی هست، ولتاژ فیدبک خب از اپتاکوپولر میاد، پای 5 استفاده نشده و پای 6 همون ولتاژ بالایی است که PWM داخلی رو برای لحظات اول راه اندازی میکنه. در این شکل شماتیک مدار میبینید. البته تفاوت‌های جزئی داره با بردمون، شماره هاش مقدار فرق میکنه، عیناً نیست ولی خیلی شبیه به همین مدار هست. ورودی AC مونه از فیوز و NTC وارد میشه، فیلترهای اولیه‌اش، دیود پول و خازن اصلیمون که 300 ولت درش تهیه میشه، از طریق سیمپیچ وارد درین ماسفت داخلی SCR میشه. روند همونه، یعنی این وقتی مدار میبینید دوستان نگران نشید. اتفاقا تعمیر این نوع مدارات خیلی ساده تره، چون 2 قطعه خیلی مهم PWM و ماسفت داخلی یه مجموعه است. مهمترین قطعه این مجموعه هم همینه. اکثرا با تعویض همین قطعه مشکل رفع میشه. اکثر سیستم های قدیمی DVD پلیر ها، حتی ویدیوهای VHS، خیلی از تلویزیون های CRT، خیلی از مانیتورها دارای SCR های متفاوتی هستند که اکثرا همین حدود 4 پایه 5 پایه در این حدود هستند. احتمال داره از فیزیکی بزرگ کوچیک باشن بسته به واتشون، جریان مصرفیشون، ولی سیستم دقیقا همینه دوستان. با همون مداری که تو آداپتور هم توضیح دادیم هیچ فرقی نمیکنه. این ماسفت قدرتمون سیبشمون داخل SCR، دیود فلای بکمون، خازن فلای بکمون و سیمپیچ القاورمون، همون 4 عنصر، همون روشه. یه سیمپیچ دیگه از طریق این دیود با این خازن ولتاژ رو تعیین میکنه که ولتاژ VCC همون 15 ولت داخلی PWM. هم فیدبک هم در اینجا کاملا مشخص. اپتاکوپولر داریم، در ثانوی هم IC زنرمون داریم 431 و یک سوسازهای که در اینجا میبینید 5 ولت. البته اینجا 12 ولت نوشته، در بورد ما 13 ولت. کلیه مدارات اکثرا شبیه به هم هستن، تفاوت جزئی داره. برفرض اینجا زنر اضافه شده در اینجا به خاطر حفاظت از ورودی هست. همین زنر دقت کنید 22 ولته. ولتاژ این مدار اگر خیلی بخواد بره بالا، زنر عمل میکنه و نمیذاره SCR بسوزه. در این پایه اگر از فیدبک اپتاکوپولر مشکلی پیدا بکنه، این زنر عمل میکنه. معمولا هم تو این مدارات به غیر از خود SCR خرابی این زنرها هم دوستان زیاد هست. حتما این زنرها رو با همچین مداری برخورد میکنید تست بکنید. چیز خاصی دیگه ای نیست، همون روند القای انرژی ولتاژ های ثانویه تولید میکنه و این فیدبک ها هم در بهینه سازی ولتاژ عمل میکنه. تنها چیزی که فرق میکنه این SCR که همونطوری که خدمتتون گفتم این حسنه، نگران نباشید. تعمیرش خیلی ساده تر از اون سیستم هایی است که ماسفت و PWMش جدا هستن، چون شما کلی باید اونجا بین این دوتا تفکیک ایجاد بکنید، کلی سیگنال رو میتونید اونجا بررسی باید بکنید، ولی اینجا نه. یک 300 ولت رو اول تست میکنید، پایه 315 ولت رو تست میکنید و از این زنرها مطمئن میشید و ولتاژ 6 هم، پایه 6 هم که 300 خورده ولت وارد باشه سیستم عمل نکنه، اگر شورتی در مدار نباشه معمولا خرابی SCR دوستان از داخل خراب میشه و با تعویض مشکل حل میشه. خب شورت SCR هم که خب اگر شورتی درش باشه معمولا فیوز میسوزه، کاملا مشخص هستش. مطلب خاصی دیگه نیست. ولتاژ ها و سیگنال های مهمش رو روی بورد میریم و تست میکنیم. فقط موردی که
من خدمتتون میخواستم عرض کنم همین پایه VCC هست. البته در کار تعمیرات زیاد تاثیر نداره، فقط جهت اطلاع توضیحاتی در دیتاشیت داده. در لحظه اول چون در اینجا ما ولتاژی نداریم، از طریق مقاومت ها های ولتاژ وارد سیستم میشه و سیستم PWM رو اندازی میکنه، ماسفت قدرت داخلی فعال میشه و از ترانسفورمر جریان کشیده میشه و اون القای انرژی که ایجاد شد در پایه 3 ولتاژ از 8 ولت میره بالاتر، این مدار دیگه در داخل یعنی منبع داخل تغذیه داخلی قطع میشه و تغذیه PWM از این پایه از پایه VCC تهیه میشه که معمولا 15 ولت است. اگر این پایه از 19 ولت بره بالا، پروتکت داخلی یعنی اوور ولتاژ عمل میکنه و IC رو غیر فعال میکنه. این مورد بود. و در پایه 4 هم اگر مشکلی ایجاد بشه، این پایه از 6 ولت بره بالاتر، معمولا هلوش 1 ولت پایه از 6 ولت بره بالاتر، عمل پروتکت در داخل صورت میگیره. میریم ولتاژ ها و سیگنال ها روی بورد اندازه بگیریم. تو قسمت اولیه اینجا کاملا مشخصه دوستان در این خط و این هم SCR مونه. اگر به این بریدگی دقت کنید رو مدار چاپی و فاصله هم که پایه های دیگه کاملا مشخص است. این ورودی 300 ولت مونه، در واقع درین ماسفت داخلی هم SCR مونه که فاصله دادن به خاطر اینکه گرد و غبار اینجا بشینه و رطوبت هم بشینه، احتمال اینکه جرقه بکشه پایه دیگه و SCR بسوزونه است. معمولا فاصله میدن به این شکل. اساسا SCR چیه دوستان؟ چند نمونه‌اش رو میز میبینید.